یک کپی برداری دقیق از یکی از مخوف ترین سلاح‌های ارتش اسرائیل که حالا با یک موتور جت در اختیار ارتش ایرانه. در مورد پرنده‌ای صحبت می‌کنیم که با سرعت سرسام‌آور 400 کیلومتر بر ساعت کابوس پدافندهای آمریکایی داخل دریای عمان شده. این داستان شکارچی شبحوار ارتش ایران یعنی پهباد دانا یا دنایی که با اسم پروژه سری HS-21 باعث فراری دادن ناوشکن‌های آمریکایی شد. درود بر شما، اینجا کانال نبردآورانه و من هم مخلص شما جلال هستم. یک ویدیوی فوق‌العاده زیبا و استراتژیک رو براتون آماده کردم. مطمئنم که ازش لذت برید چون موضوعش واقعا جذابه. تا پایان ویدیو همراه من بمونید. ولی اگر تا به الان کانال ما رو سابسکرایب نکردید این کار رو انجام بدین، دکمه زنگوله رو بزنین تا از ویدیوهای آینده ما با خبر بشید. لایک هم فراموشتون نشه. شاید توی همین چند سال پیش وقتی که صحبت از نبرد دریایی توی خلیج فارس و دریای عمان میشد، همه نگاه‌ها میرفت سمت قایق‌های تندرو یا موشک‌های کروز غول‌پیکری که روی ساحل مستقر بودن. اما بازی عوض شده. توی شطرنج نظامی امروز اونی برنده است که بتونه با کمترین هزینه بیشترین وحشت رو توی دل دشمن ایجاد بکنه. روایت امروز ما داستان یک شبح جدید توی آسمون دریای عمان، پرنده‌ای که تا چند روز پیش حتی هیچ کس اسمش رو هم نشنیده بود، اما وقتی که پاش به میدون باز شد دوتا از پیشرفته ترین ناوشکن‌های ارتش آمریکا یعنی USS تراکسون و USS میسون ترجیح دادن بساطشون رو جمع بکنن و به جای موندن توی منطقه مسیرشون رو کج بکنن سمت اقیانوس هند. اسمش چیه؟ ارتش بهش میگه شهید دانا یا دنا. ببینید بین این دوتا اسم یک مقداری اختلافه. یک تعدادی میگن اسمش داناه و یک تعدادی میگن که به یاد ناوشکن دنا اسمش دنا ناوگذاری شده. اما توی کدهای نظامی و بین‌المللی با یک شناسه مرموزتر شناخته میشه HS-21، یک پهپاد کاملا تخصصی که از همون اول طراحی بند کفشش رو برای عملیات‌های دریایی محکم بسته. بیایید یکم دقیق تر به این پرنده نگاه کنیم. دنا شبیه هیچ کدوم از پهپادهایی که تا حالا از ایران دیدین نیستش. نه شبیه شاهد 136 که با یک موتور ملخی صدا شبیه موتورسیکلت باشه و نه شبیه پهپادهای شناسایی بزرگتر مثل مهاجره. طراحان ارتش برای دنا رفتن سراغ یک بدنه تخت از نوع دبل دلتا، یعنی بالهای این پهپاد دو تا زاویه شکست دارن که باعث میشه توی سرعت‌های بالا پایداری فوق‌العاده‌ای داشته باشن. برای اینکه کنترلش توی هوای شرجی و بادهای شدید روی دریا به هم نخوره، دو تا سکان عمودی یا همون ویتل انتهاش براش کار گذاشتن که ثباتش رو تضمین میکنه. اما برگ برنده دنا قلب تپندشه. برعکس پهپادهای همنسلش مثل امید یا محرم یا پهپادهای پهن‌پیکر مثل کمان 99 که همگی موتورهای پیستونی و ملخی استفاده میکنن، دنا به یک پیشران توربوجت مجهز شده. فایده این موتور چیه؟ سرعت. بس باز هم سرعت. دنا میتونه با سرعت سرسام‌آور 400 کیلومتر بر ساعت پرواز بکنه. توی دریا ثانیه ها سرنوشت جنگ رو مشخص میکنن. وقتی یه پهپاد با سرعت 400 کیلومتر بر ساعت به سمت یک ناو حرکت میکنه، سیستم‌های پدافندی ناو زمان خیلی کمی رو برای رهگیری و شلیک دارن. این یعنی دنا برای واکنش سریع ساخته شده. اومده که همه را غافلگیر بکنه. این پرنده
با این موتور جت جذابش میتونه بیشتر از 1 ساعت توی آسمون دووم بیاره و برد عملیاتیش به بالای 300 کیلومتر میرسه. 300 کیلومتر توی دریا یعنی چی؟ یعنی کل عرض دریای عمان و تنگه هرمز تحت پوشش مستقیم این پرنده قرار داره. هیچ شناوری نمیتونه از چتر حمایتی دنا فرار بکنه. خب حالا بیاین بذارید این پرده رو یک مقدار بزرگتر بکنیم، یک راز دیگر رو فاش بکنیم. اگر به حوزه تسلیحات نظامی علاقه‌مند باشین، با دیدن اولین تصاویر دنا یه تصویر دیگه توی ذهنتون فلش بک میزنه. یک پهپاد معروف و مخوف اسرائیلی به نام هاروپ. بله درست هستید. خیلی از کارشناسا و اهل فن معتقدن که دنا در واقع نسخه مهندسی معکوس شده و بومی سازی شده یه پهپاد هاروپ اسرائیلی. از نظر ظاهری پلتفرم بالها، بدنه تخت و حتی کارکرد دنا کپی برابر اصل هاروپ به نظر میاد، اما این شباهت اتفاقی نیست. بیاین مشخصات هاروپ رو با هم مرور کنیم تا بفهمیم ارتش ایران دست روی چه غولی گذاشته. هاروپ یک پهپاد انتحاری یا پرسه‌زن پیشرفته است. هاروپ اصلی حدود 9 ساعت مداومت پروازی داره و بردش به 1000 کیلومتر میرسه. سرعتش حدود 175 کیلومتر بر ساعته و یک کلاهک جنگی 23 کیلوگرمی رو حمل میکنه. هاروپ استاد شکار رادارها و سیستم‌های پدافندیه. اما ارتش ایران وقتی اومد هاروپ رو مهندسی معکوس بکنه، یک تغییر استراتژیک رو توش داد. ایران مداومت پروازی طولانی هاروپ رو که برای دشت‌ها و بیابونا ساخته شده بود فدای یک چیز مهمتر کرد توی دریا: سرعت جت. هاروپ ملخی سرعتش کمه، اما دنا با پیشران توربوجت سرعتش رو به 400 کیلومتر بر ساعت رسونده، یعنی بیش از 2 برابر هاروپ. چرا؟ چون توی دریا رادارها سریع شما رو میبینن، پس باید اونقدر سریع باشید که قبل از قفل شدن موشک پدافندی ناو بهش برخورد بکنید. ایران با این کار پلتفرم آیرودینامیکی فوق‌العاده هاروپ رو گرفت، موتور جت روش سوار کرد و یک محصول کاملا بومی و مرگبار رو برای محیط‌های دریایی خلق کرد. یکی دیگه از جذابیت‌های فنی این پهپاد دنا یا همون HS-21 یا دانا اینه که ارتش اون رو تک‌بودی بار نیاورده. این پهپاد در 2 پیکر یا 2 نسخه مختلف تولید میشه که هر کدومشون برای یک سناریوی خاص توی دریا طراحی شدن. نسخه اول نسخه اینرسی یا ماهواره‌ای. این نسخه مخصوص شلیک و فراموشی، یعنی فایر اند فورگت. مختصات ناو دشمن از قبل به سیستم ناوبری پهپاد داده میشه. دنا با استفاده از هدایت اینرسیایی و تصحیح مسیر ماهواره‌ای بدون اینکه راداری روشن کنه یا سیگنالی بفرسته که لو بره، مثل یک تیر از چله کمون رها میشه و مستقیم به سمت هدف میره. این نسخه برای شرایطی عالیه که جنگ الکترونیک شدیدی توی منطقه پابرجا باشه. اما نسخه دوم، نسخه‌ای که مجهز به کاونده الکترو اپتیکی، این نسخه همون مچگیری معروفه. روی نوک دماغه این پهپاد یک دوربین حرارتی و دید در شب فوق پیشرفته نصب شده. اپراتور از فاصله چند کیلومتری میتونه تصاویر زنده دریا رو ببینه. این نسخه میتونه توی آسمون چرخ بزنه، هدف رو به صورت چشمی شناسایی کنه، نوع ناو رو تشخیص بده و با هدایت اپراتور دقیقاً بکوبه به حساس ترین جای کشتی، مثل اتاق فرماندهی یا رادار اصلی ناو که نمونهش هم همین برخورد با موتورخانه اون کشتی متخلف بود. اما شاید بپرسید که چرا ارتش پهپادی رو به این کوچوکی با موتور جت ساخته؟ جوابش توی 2 کلمه خلاصه میشه: تولید انبوه و هزینه خیلی کم. ناوهای هواپیمابر و ناوشکنهای آمریکایی میلیاردها دلار قیمت دارن. موشک‌های پدافندی اونا مثل موشک SM-2 یا استاندارد برای هر شلیک چندین میلیون دلار روی دست مالیات دهنده آمریکایی خرج میذارن. حالا فرض کنید که ارتش ایران بخواد با داکترین شلیک پرتعداد یا همون اشباع راداری وارد جنگ بشه. پلتفرم دنا جوری طراحی شده که هزینه‌اش فوق‌العاده پایینه. ارتش میتونه صدها فروند از این پهپاد رو روی لانچرهای جعبه‌ای پشت کامیون یا حتی روی شناورهای کوچیک پدافند ساحلی جا بده. تصور کنید یه دفعه 50 تا پهپاد دانا یا دنا با سرعت 400 کیلومتر بر ساعت از نقاط مختلف ساحل به سمت یک ناوگروه شلیک بشن.
رادار ناو چطور میخواد 50 تا هدف جت پرسرعت رو همزمان رهگیری کنه؟ حتی اگر موشک هم شلیک بکنه، بعد از زدن 10 تا پهپاد ذخیره موشک‌های چند میلیون دلاری ناو تموم میشه. اینجاست که بقیه پهپادهای دنا به هدفشون میرسن. این یعنی تغییر موازنه قدرت با کمترین هزینه ممکن. اما اینا فقط روی کاغذ نیستش. دنا امتحانش رو توی واقعیت هم پس داده. بیایم برگردیم به اون اتفاق داغ توی دریای عمان همین چند روز پیش. بر اساس بیانیه رسمی و تایید شده روابط عمومی ارتش جمهوری اسلامی ایران، ناوشکن‌های آمریکایی USS تراکسون و USS میسون توی آب‌های بین‌المللی دریای عمان حرکاتی را انجام داده بودند که از نظر ایران تهدیدآمیز و مزاحمت تلقی می‌شد. نیروی دریایی ارتش فوراً وارد عمل میشه. ترکیب عملیاتی چی بوده؟ موشک‌های کروز ضد کشتی قدیر در کنار تیز پروازهای جدید شهید دانا یا شهیدان دنا. ارتش ابتدا شلیک‌های اخطار خودش رو انجام میده. پهپادهای دنا با اون قررش موتورهای جتشون بر فراز منطقه به پرواز در میان. رادارهای ناوشکن آمریکایی اخطار ورود یک پرنده سریع انتحاری رو دریافت میکنن. آمریکایی‌ها خیلی خوب میدونن که دنا شوخی نداره و اگه قفل کنه مستقیم میره سراغ رادارهای گرون قیمتشون. نتیجه چی شد؟ ادعای ارتش ایران کاملا دقیقه. ناوشکن‌های آمریکایی بعد از دیدن این قاطعیت و پرواز پهپادهای دنا ترجیح دادن ماجرا رو کش ندن. اونا سرعتشون رو زیاد کردن و از منطقه در دریای عمان به سمت اقیانوس هند حرکت کردن و اونجا رو ترک کردن تا از رینگ آتش 300 کیلومتری دنا خارج بشن. این یک پیروزی بزرگ استراتژیک برای نیروی دریایی ارتش ایران بود که ثابت کرد پهپاد جدیدش کارایی خودش رو توی سناریوهای واقعی ارتش‌های فرامنطقه‌ای نشون داده. پروژه دنا یا همون HS-21 نشون داد که استراتژی نظامی ایران توی دریا چقدر هوشمندانه تغییر کرده. ارتش ایران دیگه نیازی نداره ناوهای غول‌پیکر جنگی بسازه تا با آمریکا رقابت بکنه. اونها با مهندسی معکوس یکی از بهترین پلتفرم‌های دنیا یعنی هاروب و تزریق تکنولوژی موتور جت به اون، یک سلاح کاملا اختصاصی برای دریای عمان و خلیج همیشه پارس خلق کردن. دنا ارزونه، پرسرعته، به شدت دقیقه و از همه مهمتر تعدادش خیلی زیاده. این پرنده حالا نگهبون جدید مرزهای آبی ایران و پیامیه که به ناوشکن‌های متخاصم میده و کاملا هم واضحه اینجا خلیج همیشه پارسه. بدون هماهنگی شما نمیتونید وارد بشید. به نظر شما آیا پهپادهای جت انتحاری مثل دنا میتونن آینده جنگ‌های دریایی رو کاملا به نفع قایق‌ها و نیروهای ساحلی تغییر بدن؟ حتما برای ما توی کامنت‌ها بنویسیم، چون نظرات شما خیلی برای ما ارزشمندن و موضوع ویدیوهای آینده ما رو مشخص میکنن. اگر هم دوست داشتید میتونید این ویدیو رو برای بقیه دوستانتون هم اشتراک گذاری بکنید. اینجا کانال نبردآورانه و من هم مخلص شما جلال هستم.